مامان من دارم میرم. اقلیما، تو امروز نمیری دانشگاه. چرا نرم؟ خانواده شوهر عابید میان، باید خونه رو تمیز کنیم و غذا درست کنیم. کی این کارا رو بکنه؟ اونا فقط 3 نفرن. خودم غذا درست میکنم. برگشتم زود این کارو میکنم. باشه؟ حرفی نباشه. گفتم که نمیری اما دانشگاه. و در ضمن با رضا میری سراغش. فهمیدی چی گفتم؟ مامان بس دیگه. این چه دردسریه دیگه. میدونم حوصلت سر رفته. آره زن داداشتم خوبه. آره اونم میاد. باشه، خداحافظ. بشین عزیزم. تو بشین، من میرم چای درست کنم. نه، نمیخواد چای درست کنید. چی شده؟ نکنه مریض شدی؟ انگار حالت خوب نیست. سرمد کجاست؟ امروز بلیت برگشت داشت، خودت که دیدی. چی؟ جلوی خودت گفت دیگه. گفت داره بلیت رزرو میکنه. آره، اما از من عصبانیه یا من اشتباهی کردم؟ چطور ممکنه یهو بدون دیدن من بره لندن؟ ببین عزیزم، مردا خیلی مغرورن. خانواده تو هم به این موضوع توجهی نکردن. اونا خیلی سرمد و اذیت کردن. مگه چی کار کردن؟ یادت رفته؟ هم پدرت و هم برادرت با رفتاراشون به سرمد بی احترامی کردن. اون خیلی حساسه. خیلی به خاطر حرفی که خانوادت زدن ناراحت شده. من خودم بهش گفتم که هر کاری که دلش میخواد بکنه. اما ای کاش لااقل بهم میگفتین داره میره. حتما ضروری بوده که رفته. گفتین همه با هم دیگه برمیگردیم. من که با تو برمیگردم. پس چرا نگرانی؟ آخه اگه بیشتر پاکستان میمون چی میشد؟ این حرفای پیش و پا افتاده فقط مال پاکستانه. کسی از پس خرج همچین سفری بر نمیاد. خب دیگه گریه نکن. باید بعد از رسیدن به فرودگاه لااقل خبر میداد. ببین سرمد عصبانیه. وقتی حالش خوب بشه بازم مثل قبل بهت زنگ میزنه و پیام میده. راستشو بخوای اون خیلی حالا روزش زود عوض میشه. من اصلا متوجه نمیشم. اون پشت گوشی فرق داشت، با هم حرف میزد، حتی شوخی هم میکرد. اکیلا باور کن سرمد تو این مدت حتی یه بارم با هم حرف نزد. ببین عزیزم، مردا خیلی پیچیدن. زمان خیلی زیادی برای درک کردنشون لازمه. تازه 2 روز از اومدن سرمد توی زندگیت گذشته. خب پس بعد از ارام تو بوفه میبینمت. یادت چی گفتم؟ تو رو نزدیک خودم نگه میدارم. خیلی خوبه. ارائه‌تو بده، منم منتظرت میمونم. بابا زود برمیگردم، نگران نباش. چطور میخوای زود برگردی؟ ارائه‌ت 30 دقیقه است. بعد 30 دقیقه منتظرت باشم. باشه. منتظرم میمونی؟ فرید زود باش راه بیافت دیگه، داره دیر میشه. خواب تو هم دیگه اومدم. رفیقای آدم همیشه بد موقع مزاحم میشن. پس تا بعد.
مادر کار خیلی خوبی کردی که گفتی رضا دیگه نیاد اینجا. اگه خواست دوباره بیاد اینجا بازم جلوشو بگیر. نمیدونم کار درستی کردم یا نه. من فقط یه برادر دارم که شاید تنهام بذاره. مامان جان، برادرت هم باید بیشتر نگران تو باشه و فکر نمی کنم رضا و دایی از این قضیه شکایتی داشته باشن. فقط ما احمق بودیم که تا الان به فکر اونا بودیم. مامان جان، وای مامان جان، چرا گریه میکنی؟ منو نگاه کن، تو رو خدا این کارو نکن. مامان، درد و عذاب فقط برای اوناییه که حسش میکنن. خودت متوجه شدی؟ رضا اومد با تو صحبت کرد اما حتی یه بارم به من زنگ نزد. من فکر میکنم که اونم میخواد این رابطه ضعیفمون به هم بخوره. شاید مادرش مجبورش کرده باشه. تو خیلی ساده ای مادر، خیلی ساده. خودتو اصلا نگران نکن. اگه خدا بخواد همه چی درست میشه. انشالله. الو، سلام، خوبی؟ چطوری؟ سلام، من خوبم. چرا نیومدی دانشگاه؟ آماده شدم، داشتم می اومدم. مامانم اجازه نداد. خانواده شوهر خواهرم دارن میان. کلی کار تو خونه داریم. الانم دارم کمک میکنم. بگو ببینم از دانشگاه چه خبر؟ نمیدونی؟ فرید برگشته. آره، بهم گفت که برگشته پاکستان. جالبه. بهت گفته بود و تو خبرم نکردی. به خاطر همین امروز با دورسا اومده بود. راستشو بخوای خیلی خوشحال بودن و با هم کلی میخندیدن. الان دارم غذا درست میکنم. باشه، خب مراقب خودت باش. خدا نگهدار. این یعنی طلسما هیچ تأثیری نداشته. اما طلسما داره تموم میشه. مگه مریم چی داره که مامانو عصبانی میکنه ها؟ مادر حرفای عجیبی میزنه. چه حرف عجیبی؟ مادر نباید دروغی به عمه میگفت که برای من رفته خواستگاری. عمه داره دروغ میگه. چرا بابا باید تو دروغ بگه؟ میخواد از دست تو خلاص شو و مریم و خارج از کشور شوهر بده. اون اصلا همچین قصدی نداره. قبلا نه، اما الان آره. روزی که عمه دید دامادمون خارج از کشوره خواست مریمم به یه خارجی شوهر کنه. عمه اینجوری نیست. پس داری میگی مامان دروغ میگه و عمه راستشو میگه؟ آره؟ من چیزی که درسته رو میگم. حرف زدن فایده نداره. ببینم آقا سرمد کجاست؟ سرمد امروز به سلامتی رفته لندن.
بیا سلام. بشین عزیزم. سلام. علیک السلام. بشین عزیزم. آفید نگفته بودی سرمت برگشته لندن؟ آخه خیلی یهویی شد. میخواست بمونه. اما یه سری مشکلات این وسط پیش اومد. پس باید با ما بیاین و چند روزی هم اونجا بمونین. نه عزیزم. آویدو با خودت ببر. من هر وقت که اون بخواد میام دنبالش. آخه شما هم اینجوری تنها میمونین. پسرم من به تنهایی عادت دارم. فقط تو پاکستانه که کسی تنها نیست و تنهایی زندگی نمیکنه. از این خبرها توی لندن نیست. آوید، بله آکیلا. تو اصلا نگران نباش. من هر وقت که خودت بخوای میام دنبالت عزیزم. باشه؟ خوش باشی. تو چرا از سرمت نخواستی قبل از رفتن ما رو ببینه؟ یا حداقل زنگ بزنه. فکرشو کنی یه جورایی بهمون توهین کرده. بابا همه چی یهویی اتفاق افتاد. من خودم هم گیج شدم. چه عجله‌ایه. حداقلش این بود که زنگ میزد. راستش توی خونمون مشکل آنتندهی داشتیم. سرمت جلوی من 2 بار سعی کرد که به بابا و رضا زنگ بزنه، اما سیم کارتش کار نکرد. بعدم برای پرواز دیرش شده بود. به هر حال سرمت کار قشنگی نکرد. اگه تو خونم آنتن نداشته باشه باید از فرودگاه با همون تماس میگرفت. سامی جان، آوید درست میگه. حداقل سرمت سعیشو کرده. حالا اگه بحث کنیم آوید فقط بیشتر نگران میشه. بعد ازدواجش اولین باره اومده اینجا. حداقل بذارین به بچم خوش بگذره و غذامونو بخوریم. نه گذاشتی من قبلا حرف بزنم؟ نه الان به من اجازه میدی صحبت کنم؟ اگه در آینده اتفاقی برای دخترمون بیفته فقط تو مسئول این اتفاقی. چرا همچین حرفای بچگونیو میزنی؟ سلیم این موضوع کوچیکی نیست. دامادمون روز 2 ازدواجش بدون دیدن ما برگشته لندن. چطور میگی من ساکت بمونم؟ یادت باشه شاید این سکوت بیجا در آینده مشکل ساز بشه. پدر درست میگه. حداقل باید در این خصوص با سرمت حرف بزنیم. نه من خودم باهاش حرف میزنم. باشه، حالا غذاتو بخور. بفرما خواهر. مراقب باش نسوزی. ممنون. تو چقدر خوششانسی. عشق تو پیدا کردی. خودمم نمیدونم عشقو پیدا کردم یا به کادون زدم. منظورت چیه؟ تو با سرمت ازدواج کردی، حالا همسرشی. اینجوریه که عشق پیدا میشه. شایدم اینجوری باشه. مادر خیلی کارا برات کرده. حتی به طلسم و جادو هم رو آورد. همه این کارا نتیجه داده و نمیدونم طلسمای من کی قراره کار کنه. اقلیما، یه چیزی بگم. نمیدونم اما به نظر من برای پیدا کردن عشق واقعی نیاز به طلسم نداری. موضوع قلب خودته. طلسما هم نمیتونن کاری کنن. تو به سرمد رسیدی، برای همینم اینو میگی. بیخیال، ولش کن. بگو ببینم فرید چطوره؟ همه چی بینتون خوب شده؟
فرید برگشته، اما هنوزم با دورساز. هر روزم با خوشحالی باهاش حرف میزنه. اقلیما، اگه فرید قسمت تو نباشه هیچ وقت مال تو نمیشه. باید بذاری همون جایی باشه که خوشحال تره. و در ضمن جایی که عشق و محبت برات وجود نداره دست و پا زدن بیفایده است. نظر تو برای خودت نگه دار. فرید برای منه، برای منم میمونه. چجوری دورسا رو از سر راه خودتو فرید برمیداری دختر؟ اگه حتی لازم باشه برای فرید رو آتیش را برم، این کارو میکنم. سرمد پیام داده. چی نوشته؟ نوشته رسیده لندن. حالا دیدی؟ خودت طوری خوشحال شدی انگار. اون دختری نیستی که یکم پیش داشتی منو نصیحت میکردی. چرا داری بهش پیام میدی؟ بهش زنگ بزن. یاره، از خوشحالی یادم رفت. الان زنگ بزنم. چی شده؟ ریجکت کرد. دارم رانندگی میکنم، نمیتونم حرف بزنم. پیام داد دارم رانندگی میکنم، نمیتونم حرف بزنم. واقعا؟ لطفاً براش توضیح بده که وقتی رانندگی میکنه پیام نده. امکانش هست تصادف کنه. خدا نکنه. من دارم فقط برای احتیاط میگم. باید مراقب رانندگیت باشی. بعداً با هم حرف میزنیم. باز اومدی اینجا که؟ رفتم اتاق داوید، گفت که طبقه بالا هستی. چرا اومدی اینجا؟ پس تمومش نمی کنی. مامان الان زمان جادومه. مگه نگفتم این کارو نکن؟ برو برای خودت استراحت کن. واقعا؟ چطور وقتی تو اینجا جادو میکنی من برم استراحت کنم دختر؟ چون این کارو با خوشحالی انجام میدم مامان جون. اقلیما جادو میتونه عواقب بدی برات داشته باشه. نداره. هیچ عواقبی نداره. نگران نباش، اتفاقی نمیفته. خواهش میکنم از اینجا برو. اقلیما تو از این کارا نمیترسی؟ از چی؟ اینکه توی تاریکی بشینی و جادوگری کنی. شنیدم که خیلی اشتباه شنیدی مامان، اشتباه شنیدی. بعد از مدتی میبینی قدرتی توی دستام دارم که میتونم تمام دنیا رو هم کنترل کنم. اقلیما جامعه ما از این چیزا و این کارا خوشش نمیاد دخترم. اگه جامعه خوشش نمیومد هیچ کس به جادو باور نداشت. خودت دیدی پدر موافقت کرد و رضا و مریم از هم جدا شدن و بعد از مدتی میبینی که اونا هم از هم متنفر میشن، اونقدر که حتی نمیخوان همدیگر رو ببینن. مامان من با کلی تلاش به اینجا رسیدم. نمیتونم نیمه کار رهاش کنم. نمیتونم از این راه برگردم. اما اقلیمای من نمیتونم اجازه بدم این کار رو انجام بدی دختر. اگه جلومو بگیری خودت باید بهاشو بدی.
میدونی به فکرم زده واسه ادامه تحصیل پاشم برم انگلستان. شرایط عالی، محیط کاری عالی، همه چی خوبه. منظرهاش هم حرف نداره. آره درسته. درس میخونی و همونجا میمونی پسر. بعدم یه کار خوب پیدا میکنی. میتونی مثلا مسئول پمپ بنزین اونجا بشی. احمق چیزی هستی؟ این همه وقت بذارم درس بخونم بعد برم پمپ بنزین کار کنم آخه؟ با این وضعیت که تو درس میخونی، من جای تو باشم انصراف میدم. پس بایدم مسئول پمپ بنزین بشی. تو اینجایی؟ همه دانشگاه و دنبالت گشتم. برای چی؟ متوجه نمیشم. بعد این همه مدت اومدی دانشگاه، باید خیلی چیزا برات تعریف کنم. پاشو. نمیخوام با حرف بزنم. اما من باید حرف بزنم. خیلی وقتی که به پیام و تماسای من جواب ندادی فرید. برای اینکه نمیخواستم باهات صحبت کنم. شوخی میکنی دیگه؟ آره. میدونم بابا، این مدت که نبودی حسابی دلم برات تنگ شده بود. راستی ببینم سفر خوش گذشت. نکنه دلت بهم تنگ شده باشه. میدونی که من دوستت دارم. برای عشقت خیلی کارا کردم. برای عشق؟ گم شو. من فقط و فقط دورسا رو دوست دارم. اینو تو کلت فرو کن. دورسا رقیب عشق من نیست. جوری که من دوستت دارم دوستت نداره. واقعا دختر احمقی هستی، میدونستی؟ تو دوستی منو عشق در نظر گرفتی. خوب به این حرفم گوش کن. من نه قبلا دوستت داشتم، نه الان و نه هیچ وقت دیگه. اگه سعی کنی یه بار دیگه با من صحبت کنی، اینقدر برات بد میشه که حتی تصورشم نمیتونی بکنی. حالم گم شو. تو دیگه هیچ وقت اقلیما رو نمیبینی فرید. هیچ وقت. قبل از اینکه با عصبانیت تصمیم بگیری همیشه باید اول فکر کنی. نباید عجول باشی دختر. پس کاری که کرد درسته؟ خب میتونی بری پیش فرید بشینی و ازش بپرسی چی شده. خودم دیدم وایساده بودن میخندیدن و حرف میزدن. من به فرید گفتم حق نداره به اقلیما نزدیک شه. وای دورسا، اون عمدن این کارو میکنه. باید بازی اقلیما رو بفهمی و خشمتو کنترل کنی، وگرنه برات گرون تموم میشه. برام مهم نیست. من از کسی نمیترسم. دورسا، فرید فقط تو رو دوست داره. به خاطر همین باهات نامزد کرده، وگرنه بسه. نمیخواد کارای فرید رو توجیه کنی. خودم تکلیف این عشق و محبت رو روشن میکنم. امروز راهمون از هم جدا میشه. هر رابطه ای داشتیم تمومه. فهمیدی؟ چه اتفاقی افتاده؟ بازم باید همه چی رو بگم؟ دورسا وایسا. دورسا معلوم هست اون چه شده؟ هیچ ایده ای ندارم. میخوای چجور بازی انجام بدی؟ این عشقه.
عشقم دریای آتیشه. ازش رد میشی؟ این آتیش از آتیش عشق من قوی تر نیست. توش میسوزی. الانم میسوزم. این سفر خیلی سخته. به هیچ عنوان راه برگشتی ازش نیست. منم دوست ندارم برگردم. مسیر خیلی سختی رو انتخاب کردی دختر. فرید انتخاب من نیست، سرنوشت منه. پس شاید بهتر باشه خودتو فراموش کنی. نمیخوام خودمو به یاد بیارم. توی هر نفسم فریدو به خاطر میارم. اینجوری کافر میشی. اگه قراره توی عشق فرید کافر بشم قبول میکنم. دوباره فکر کن. توی قلب فرید فقط عشق درسا وجود داره. اون فقط منو دوست داره. درسا جادوش کرده و اونو از من گرفته. برای رسیدن به فرید جادوی سیاه لازمه. انجامش میدم. باید دور از خانوادت و همینجا جادوی بدی انجام بدی. قبوله. عشق خیلی قدرتمنده. برای داشتنش فقط باید تسلیم باشی. اینو بدون که گاهی عشق دیگه عشق نمیمونه. تبدیل به مسئولیتی میشه که نمیخوای نگهش داری. و این مسئولیت رو نمیشه به کس دیگه ای سپرد. عطیه به هم زنگ زد. میگفت که فرید از دستت خیلی ناراحته. رفتی جلوی همه حلقشو بهش پس دادی آخه. اصلا ناراحت نیست. خاله داره دروغ میگه. واسه چی این کارو کردی؟ چرا حلقه رو بهش پس دادی؟ ده بگو. اون توی عشقش مردد مامان. من و اقلیما رو با هم گول زده. خب شاید این فرضی که انقدر با اطمینان ازش حرف میزنی اشتباه باشه. اشتباه نیست مادر. تو چرا نمیتونی خشمتو کنترل کنی؟ تو خیلی ساده ای. قبل از گرفتن همچین تصمیمی باید اول خوب فکر کنی. فرید میگه با اقلیما حسابی دعوا کرده. بهش گفته که دیگه باهاش حرف نزنه. نمیدونم چطوری حرفاشو باور میکنی. باشه، فرید دروغ میگه قبول، اما بالاخره لابد یکی دور و برش بوده. حداقل از اونا میپرسیدی که واقعیت چیه. اونا دوستای فریدن، چطور حرفی علیهش بزنن؟ باشه، پس اینجور که معلومه تو هیچ دوستی با فرید نداری، وگرنه همچین حرفی علیه فرید نمیزدی. خودت الان گفتی که چرا دوستاش باید علیهش حرف بزنن. تو مادر منی، چرا طرف اونو میگیری؟ هر دوتون واقعا خیلی بچگانه رفتار کردین. مثل بچه ها دعوا میکنین. خدا عاقبتتون رو بخیر کنه. مامان، آوید؟ بله مامان. چرا اینجا نشستی؟ چون تو داشتی کار میکردی، اقلیما هم که دانشگاه است، منم گفتم
دخترم، تو توی خونت که هستی خوشحالی؟ آره مامان، خیلی خوشحالم. سرمد خیلی به هم اهمیت میده. آکیلا هم درست مثل تو منو دوست داره. باشه، خیلی خوبه. راستی آوید، منم از رفتار اون روز سرمد اصلاً خوشم نیومد. دیروز جلوی پدرت سعی کردم چیزی نگم، اما جوری که سرمد رفت و دوست نداشتم بهمون خیلی توهین کرد. مامان جون گفتم که مجبور شد برای کار فوری بره. بهت زنگ زد؟ آره، وقتی رسید به هم پیام داد. چرا زنگ نزد؟ چون رانندگی میکرد نتونست به هم زنگ بزنه. سعی کن باهاش حرف بزنی. پیام دادن راه خوبی نیست. شما زن و شوهری حرف بزنین. باشه. آوید گوش کن. میتونی خانواده شوهرت دوست داشته باشی و بهشون خدمت کنی، اما اینو یادت باشه مراقب شخصیتت باشی و ارزشتو پایین نیاری. خدایی نکرده نباید این کارو بکنی. باشه مامان، هرچی بگی و انجام میدم. زنگ بزن با شوهرت و مادرش حرف بزن. تنهاست ممکنه دلتنگت بشه. چشم مامان، الان با هر دوشون حرف میزنم. خب دیگه زنگ بزن. باشه. خب باشه. اقلیما هم هنوز بر نگشته. گفت زود بر میگرده اما هنوز نیومده خونه. خیلی دیر کرده. دیگه میاد مامان، نگران نباش. باشه، تو زنگتو بزن. از مشکلات شما دوتا خسته شدم. فقط چند روز عصبانیه، بعد همه چی درست میشه. اون حلقه نامزدی رو برگردونده. مای تو دیگه خوب میشناسیش. اون از کاه کوه میسازه، بعد خیلی راحت عصبانی میشه. مامان، اینا چطوری میخوان زندگی کنن؟ این مشکل منه. نگران نباشی. ببین فرید، من فقط یه چیزو میدونم. اگه پدرت بفهمه خیلی عصبانی و دلخور میشه. من خودم درسا رو قانع میکنم. فقط چند روز طول میکشه، بعد همه چی برمیگرده به روال عادی خودش. بوی خطر حس میکنم. بی خیال. من این ماجرا رو براتون تعریف کردم فقط به خاطر اینکه چیز جدی نیست. الانم میرم خونه درسا. این نسل نمیتونن احساساتشون رو کنترل کنن. خیلی سریع عصبانی میشن. بعدم هیچی نشده دوباره با هم دوست میشن. بهتره که ما تو کارشون دخالت نکنیم. خودشون درستش میکنن.